مواد لازم برای شربت باقلوا: آب 1 پیمانه، شکر 1 پیمانه، عسل 1/4 پیمانه، پودر زعفران 1/8 قاشق چایخوری، پودر هل 1/2 قاشق چایخوری، آب لیمو 1 قاشق غذاخوری، گلاب 2 قاشق غذاخوری. مواد لازم برای باقلوا: خمیر باقلوا که میتونید از خمیر فیلو استفاده بکنید، کره آب شده 100 گرم، گردوی کوبیده شده 50 گرم، پسته کوبیده شده 50 گرم. ابتدا شربت باقلوا رو درست میکنیم. داخل قابلمه کوچیکی آب رو اضافه کنیم، شکر رو اضافه کنیم، آب لیمو رو اضافه کنید. اجازه بدید با حرارت ملایم رو به بالا شکر آب بشه. بعد از اینکه شکر آب شد، عسل رو اضافه کنید، مخلوط کنید. پودر هل رو اضافه کنید، پودر زعفران رو اضافه کنید، گلاب رو اضافه کنید. مواد رو مخلوط کنید. اجازه بدید مقداری شربت غلیظ بشه. 5 دقیقه الی 10 دقیقه بذارید که مقداری غلیظ بشه و بعد از روی حرارت برمی‌داریم. بعد از حدود 7-8 دقیقه هستش شربت من آماده هستش. از روی حرارت برمی‌دارم و کنار میگذارم. برای خمیر باقلوا از خمیر آماده فیلو میتونید استفاده بکنید، ولی اگر میخواید خمیر رو خودتون توی منزل درست بکنید، من ویدیو طرز تهیه خمیر باقلوا رو دارم توی کانال که لینکش رو براتون اینجا میذارم و یا در قسمت توضیحات ویدیو که میتونید خمیر رو خودتون هم درست بکنید. خب دوستان، بعد از اینکه خمیر فیلو رو باز کردید، کف قالبمون رو با کره آب شده چرب میکنیم و 3 لایه از خمیر فیلو رو داخل کف قالب به اندازش برش میدیم و میذاریم. خیلی با دقت خمیر رو بردارین چون خیلی لطیف هستش و ممکنه پاره بشه. بعد از اینکه 3 لایه رو پر کردیم، دوباره روی خمیر رو کاملا با کره چرب میکنیم و 2 لایه دیگه از خمیر روش میذاریم. دوستان با یه پارچه نم روی خمیر رو بپوشونید که خوش نشه. توی این مرحله از پسته و گردوی کوبیده شده روی خمیر میریزیم و مواد رو صاف میکنیم. سپس از خمیرمون دوباره لایه لایه روی مواد میذاریم. بعد از 2 لایه خمیر گذاشتن، دوباره با کره روش رو چرب میکنیم و 3 لایه دیگه دوباره روی خمیر میذاریم و به این شکل خمیر کامل میشه. و دوباره روش رو با کره چرب میکنیم. الان نوبت برش باقلوا هستش. به هر شکلی که دوست دارید میتونید برش بدید. من به شکل مربع برش میدم. خب دوستان، باقلواها رو به فر 180 درجه سانتیگراد و یا 350 درجه فارنهایت برای مدت 20 دقیقه میذاریم تا طلایی بشه. چشمتون به فر باشه. دوستان، به محض اینکه باقلواها رو از داخل فر آوردید بیرون، همونجور که داغ هستن از شربتمون روی باقلواها میریزیم. اجازه بدید چند ساعت توی فضای محیط بمونه تا کاملا خنک بشه و شربت به خورد باقلواها بره و بعد آماده سروه. روی باقلواهاتون رو میتونید با پودر پسته تزیین بکنید.